با ما باشید با اخبار ایران از نگاه خبرگزاری‌های مختلف در کانال اورند فیلم در هفته 4 مرداد 1405. دونالد ترامپ از آغاز سنگین‌ترین عملیات اقتصادی تاریخ علیه ایران خبر داد و کشورهای طرف معامله با تهران را به پیامدهای سنگین تهدید کرد. عباس عراقچی وزیر خارجه ایران این کارزار را تروریسم اقتصادی خواند و آن را محکوم به شکست دانست. مهلت تفاهم‌نامه 60 روزه ایران و آمریکا موسوم به تفاهم اسلام آباد بدون تمدید به پایان رسید و ترامپ گفت هیچ مذاکره‌ای با تهران در جریان نیست. به گزارش خبرگزاری مهر، محمد باقر قالیباف اعلام کرد ایران در بعد نظامی و سیاسی جنگ پیروز شده است. مسعود پزشکیان گفت بهتر است جنگ با آمریکا همکنون و از موضع قدرت و عزت پایان یابد و هیچ بندی از تفاهم‌نامه نشانه وادادگی نیست. به گزارش الجزیره اما عضوی از کمیسیون امنیت ملی مجلس درخواست‌های صلح را تسلیم خواند. امارات با ادعای شلیک 2 موشک بالستیک از خاک ایران تحریم تجاری نامحدودی علیه تهران وضع کرد. اما به گزارش خبرگزاری مهر، وزارت خارجه و قرارگاه خاتم الانبیا این ادعا را کاملاً مردود و ساختگی دانستند. ایران و عمان بر سر مختصات مسیرهای تازه کشتیرانی در تنگه هرمز به توافق رسیدند. ترامپ به گزارش الجزیره مدعی کنترل کامل این آبراه شد، اما اسماعیل بقائی به گزارش خبرگزاری مهر تاکید کرد تفاهم با عمان به معنای بازگشایی تنگه نیست. به گزارش تایمز آف اسرائیل به نقل از داده‌های کپلر، بارگیری نفت خام ایران به حدود 287,000 بشکه در روز، یعنی حدود 1/7 سطح پیش از جنگ رسیده است. مرکز آمار ایران از افزایش 87.9% هزینه خانوارها نسبت به سال گذشته و تورم سالانه 66% خبر داد. همزمان به گزارش خبر آنلاین، شاخص کل بورس تهران با عبور از مرز 5,700,000 واحد رکورد تاریخی تازه‌ای ثبت کرد. به گزارش هرانا، آ.ام حسینی از بازداشت شدگان اعتراضات دی‌ماه در پرونده میدان علیخانی اصفهان اعدام شد. هرانا دادرسی این پرونده را ناعادلانه می‌داند، اما قوه قضاییه او را از عاملان کشته شدن 4 مأمور پلیس معرفی کرده است. کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل از اعدام دست کم 56 زندانی سیاسی در 4 ماه خبر داده است. مجلس کلیه طرح مقابله با نفوذ سرویس‌های اطلاعاتی بیگانه را با 183 رأی موافق تصویب کرد. طرحی با مجازات تا 2 سال زندان برای دریافت کمک مالی خارجی. به گزارش تابناک، دولت این طرح را مغایر قانون اساسی و حقوق شهروندی دانسته و صریحاً مخالفت کرده است. به گزارش خبرگزاری دانشجو، چین تحریم و فشار آمریکا علیه ایران را راه حل ندانست. دولت 45 روز فرصت یافت وزیران پیشنهادی دفاع و اطلاعات را به مجلس معرفی کند. مرکز آمار ایران نرخ بیکاری بهار را 9.1% اعلام کرد. رقمی 1.8 واحد بیشتر از سال. به گزارش رادیو فردا، اعتصاب غذای زندانیان در زندان قزلحصار پایان یافت. به گزارش ایران اینترنشنال، سفر نخست وزیر عراق به تهران گمانه‌زنی میانجیگری بغداد را تقویت کرد. به گزارش تابناک، جلسات علنی مجلس به صورت ترکیبی حضوری و مجازی برگزار خواهد شد.